از عرضه کنسول PS5 پرو و نحوه اجرای بازی GTA 6 روی این کنسول تا قرارداد سونی با تیک تو و همچنین قیمت بالای بازی و احتمال تأخیر خوردن و کلی اطلاعات و جزئیات خفن جدیدی که به تازگی منتشر شده و قراره تو این ویدیو بهش بپردازیم، پس حتما تا آخر ویدیو با من همراه باشید. Hello everybody، حسن لاست به این ویدیو جدید خیلی خوش اومدید. خب قبل از هر چیزی میخوام خیالتون از بابت تأخیر خوردن بازی راحت بکنم، چون که حواشی و شایعاتی در مورد تأخیر بازی هستش که هیچ منابع معتبری ندارم و به تازگی هم تام هندرسون و جیسون شرایر اینسایدرهای فعال حوزه گیم گفتن که چیزی در مورد تأخیر بازی نشنیدن و بازی همچنان برای عرضه در پاییز 2025 برنامه‌ریزی شده. همینطور قبلا هم گفته بودم که مدیر عامل شرکت تیک تو یعنی آقای زلینگ هم به عرضه بازی در سال 2025 تاکید کرده بود. خب اینم از ماجرای تأخیر خوردن بازی که گفتم اول ویدیو خیالتون رو راحت بکنم که بازی به احتمال 90% به بالا قراره که در همین سال 2025 عرضه بشه و احتمالش خیلی کمه که بچه‌ها بره برای عرضه در سال 2026 و تأخیر بخوره بازی. بالاخره کنسول PS5 پرو هم معرفی شد که قراره با قیمت نجومی $700 در 17 آبان ماه به بازار عرضه بشه که به صورت دیجیتالی هستش و تازه اگر بخواید دیسک درایو بازی رو بخرید باید $80 اضافه تر هم هزینه بکنید که خیلی عجیب و غریبه. این کنسول تقریبا 50% پردازنده گرافیک قدرتمندتر از PS5 معمولی داره و ری تریسینگ در این کنسول 2 الی 3 برابر قوی‌تر شده و با حافظه داخلی 2 ترابایت SSD به بازار قرار عرضه بشه. سونی مشخص بود که از قبل در فکر این بوده که تاریخ عرضه این کنسول رو نزدیک به GTA 6 بکنه و بخواد یه جورایی کنسول بشه کنسول مخصوص GTA 6 و به بهترین شکل ممکن این بازی روی کنسول اجرا بشه. حالا بعد از معرفی این کنسول مشخص شده که سونی با شرکت راکستار و تیک تو قراردادی بسته که طی این قرارداد تونسته حقوق بازاریابی و مارکتینگ بازی مورد انتظار GTA 6 رو به دست بیاره و تبلیغات ویژه مخصوص این بازی رو برای PS5 پرو در ماه‌های آینده آغاز بکنه. یعنی اینکه سونی برای تبلیغ کنسولش میتونه از نام بزرگ GTA استفاده بکنه و تریلرهای کپچر شده با این کنسول و همچنین کمپین‌های تبلیغاتی راه بندازه و باندل اختصاصی GTA 6 رو با PS5 پرو عرضه بکنه و شعارش این باشه که اگه می‌خواید GTA 6 رو با بهترین کیفیت ممکن و بالاترین گرافیک ممکن تجربه کنید باید برید کنسول PS5 پرو بخرید. خب اینجا یه نکته رو باید بگم برای کسانی که نگران بودن در مورد قرارداد که امکان داره بازی GTA 6 برای کنسول PS5 مثلا انحصاری بشه یا بخواد محتوای اضافی برای این بازی روی PS5 پرو یا مثلا پلی استیشن اضافه بشه، باید بگم که هیچ گونه محتوای اضافی قرار نیست که دوستان روی کنسول پلی استیشن برای بازی GTA 6 منتشر بشه و قراره که همه چیز به صورت یکسان هم برای کنسول ایکس باکس سریز و هم برای پلی استیشن منتشر بشه و تنها تفاوتی که وسط هستش اینه که از نظر پرفورمنسی و گرافیکی بازی روی کنسول‌های مختلف با چه شرایط مختلفی قرار اجرا بشه و از نظر محتوایی مثل حالا مأموریت‌های خاصی یا بخواد DLC خاصی باشه، اسکینی باشه، همچین چیزایی که درون بازی از محتوای درون بازی هیچ گونه تفاوتی این نسخه‌ها با هم دیگه ندارن و کاملا با هم دیگه برابر هستن و نگران این موضوع نباید باشید. حرف و حدیث‌های زیاد هم در مورد نحوه اجرای بازی روی کنسول PS5 پرو وجود داره و مثلا میگن که این تنها کنسول هستش که میتونه بازی GTA 6 رو 60 فریم اجرا بکنه. در مورد این قضیه هم رسانه دیجیتال فاندری ورود کرده و با بررسی‌های تخصصی که انجام دادن گفتن که اجرای بازی GTA 6 روی کنسول PS5 پرو به صورت 4K 60 فریم ممکن است که به شکست بخوره و به گفته مؤسس این رسانه چون GTA 6 همواره به عنوان یک شبیه ساز پیچیده شناخته میشه در نتیجه CPU رو به شدت تحت تاثیر قرار میده. به همین دلیل هم هستش که تمام نسخه‌های قبلی سری GTA به صورت 30 فریم در ابتدا اجرا میشدن و با توجه به اینکه کنسول PS5 پرو هم دقیقاً از همون CPU کنسول PS5 معمولی داره استفاده میکنه، در نتیجه اجرای بازی به صورت 60 فریم روی این کنسول به شدت سخت خواهد بود. خب دوستان اینجا باید بهتون بگم که رسانه دیجیتال فاندری اعلام نکرده به صورت قطعی که این موضوع 60 فریم اجرا شدن بازی روی کنسول PS5 پرو غیر ممکنه و گفته که بسیار دشوار خواهد بود و با توجه به شرکت راکستار و این کنسول PS5 پرو که کلی هم انتظارات ازش بالا بود و با قیمت نجومی که اعلام شد و مشخصاتی که داشت کلی هیت بهش دادن، به نظرم باید بتونه این بازی رو 60 فریم اجرا بکنه وگرنه که شکست بزرگی برای کنسول‌های سونی برای کلا شرکت سونی خواهد بود. وگرنه اگه مثلا کنسول PS5 پرو نتونه بازی رو 60 فریم اجرا کنه چه فرقی داره با کنسول PS5 معمولی و ایکس باکس سری اس؟ اگه بخواد بازی رو مثلا PS5 پرو به صورت 4K 30 فریم اجرا بکنه، از اون طرف حتما روی کنسول پلی استیشن و ایکس باکس سری ایکس قرار بازی به صورت 2K 30 فریم اجرا بشه و روی ایکس باکس سری اس هم که در ادامه بهتون میگم که قراره که چه عملکردی داشته باشه بازی GTA 6. خب قبل از اینکه این بحث رو تمام کنیم بریم سراغ بحث بعدی که در مورد نحوه اجرای بازی GTA 6 روی کنسول‌های ایکس باکس سری اس هست که حرف و حدیث‌های زیادی و نگرانی‌هایی در مورد این بازی وجود داره که باید الان بهشون بپردازیم. بارها پیش اومده که استعدادهای مختلف از پورت کردن بازی‌هاشون روی ایکس باکس سری اس و سخت افزار ضعیف‌ترش نسبت به سری ایکس
گلایه کردن و جدیداً هم استودیو سازنده بازی دون اویکینگ گفتن که ما برای پورت کردن بازیامون روی PS5 و سری X مشکلی نداریم و فقط با سری S مشکل داریم و دردسر داریم برای پورت کردن بازیامون. حالا در مورد تنبلی استودیو بازی سازی و قدرت سری S رو که کنار بذاری، این حرفا واقعا آدمو در مورد نحوه اجرای بازی نگران می‌کنه. در حدی که رسانه دیجیتال فاندری هم اعلام کرده که این بازی به صورت رزولوشن 720p و 30 فریم روی کنسول ایکس باکس سری S اجرا میشه و امکان داره یک سری بافت‌ها و پوشش‌های گیاهی درون بازی حذف بشن و یا مثلا تعداد NPC‌ها در درون بازی مثلا کمتر از NPC‌های درون مثلا PS5 و Xbox Series X باشه و کلا ترافیک شهر کمتر باشه و جزئیات کمتری داشته باشه. اما در نهایت باید بهتون بگم که بازی بزرگی هم بودن که روی کنسول اقتصادی به خوبی ران شدن و از این موضوع نباید بگذاریم که استودیوی بزرگ و کاربلدی مثل راکستار پشت این بازی هستش و قطعا راکستار نمیاد بازی بدی رو پورت بکنه برای کنسول تحویل مخاطب بده. قطعا این بازی روی ایکس باکس سری اس ضعیف‌تر از پلی استیشن 5 و سری ایکس اجرا میشه، اما مطمئن هستم که بازی کاملا قابل قبول خواهد بود. برای ایکس باکس سری اس هم به نحوه خوبی اجرا خواهد شد. این نکته هم در مورد پرفورمنس بازی بگم که تمامی حالت‌های گرافیکی بازی از قابلیت ری تریسینگ پشتیبانی میکنه. خبر بعدی که میخوام راجبش حرف بزنیم و قبلا در موردش گفته بودیم و احتمال به واقعیت پیوستنش خیلی زیاده، افزایش قیمت بازی هستش که بالای $70 خواهد بود. به تازگی مدیر استودیو لریانت سازنده بهترین بازی سال 2023 یعنی بالدرز گیت 3 گفته که همه ناشرا و استودیوها منتظرن ببینن قیمت بازی GTA 6 قراره چقدر باشه و بعدش اونها هم تصمیم بگیرن که بازیاشون رو گرون بکنن و از آب گلالود یه جورایی ماهی بگیرن، چون روند توسعه بازی‌ها سخت و طولانی و هزینه بر شده و این استودیوها به دنبال سود و درآمد بیشتری هستن. خب حالا این بهونه شده برای استودیو بازی سازی که بیان ببینن که قیمت بازی GTA 6 چقدر میشه و اونها قیمت بازیاشون رو بالا ببرن و از آب گلالود ماهی بگیرن. ولی خب مشخصه که بازی استودیو دیگه قطعا به پای بازی بزرگی مثل GTA 6 نمیرسن، بازی که سال‌هاست داره توسعه پیدا میکنه و در حال مراحل پایانی ساخت خودش رو داره سپری میکنه و به شدت بازی پرهزینه و سنگینی بوده. کلی آدم‌ها روی بازی کار کردن و خیلی بازی بزرگی است از هر نظر و کلا بجز خارج از بحث گیمینگ یک بزرگترین محصول سرگرمی تاریخ هستش که قرار عرضه بشه و اگه واقعا بخواد قیمت GTA 6 بالاتر از $700 باشه و استودیوی سازنده دیگه هم بخوان قیمت بازیاشون رو ببرن بالا، متأسفانه قضیه به ضرر ما گیمرها تمام میشه. اطلاعات جدید دیگه که وجود داره اینه که چک پوینت‌های درون بازی افزایش پیدا کردن. قطعا برای شما پیش اومده که مثلا داخل GTA V یه مرحله رو شکست خورده و کلی به عقب برگشتین تا دوباره اون مرحله رو ادامه بدین، اما الان با زیاد شدن این چک پوینت‌ها دیگه سریعتر و راحت‌تر از قبل میتونید مراحل بازی رو به اتمام برسونید. همچنین سیستم تعقیب و گریز بازی هم خیلی پیشرفت کرده و شباهت‌های به سیستم رد دد ردمپشن 2 داره که به لطف هوش مصنوعی قوی بازی باعث شده تا رفتارهای خیلی واقع‌گراتر و منطقی‌تری از پلیس‌های بازی ببینیم و برای فرار کردن از دستشون به استراتژی‌های مختلفی دست بزنیم. همچنین در GTA 6 فقط تا 5 ستاره پلیس داره و خبری از دیگه 6 ستاره شدن نیستش. سیستم شخصی سازی بازی هم قوی‌تر از همیشه شده و دیگه علاوه بر شخصی سازی ظاهر کاراکترتون میتونید دیزاین داخل خونه هم شخصی سازی کنید و مثل نسخه GTA San Andreas در این نسخه میتونید اندام کاراکترتون هم شخصی سازی بکنید یا حالا باشگاهی رو عضله بسازید یا که چاق بشید یا لاغر بشید. خب دوستان در ادامه بریم چند تا خبر کوتاه با هم دیگه ببینیم. طبق گفته اوبی ورمیش از توسعه دهندگان سابق راکستار، این استودیو حداقل 10 سال از بازی GTA 6 پشتیبانی خواهد کرد که به نظر من راحت روی 15 سال شما حساب بکنید. شخصیت استفانی که در تریلر اول بازی به عنوان وکیل لوسیا معرفی شد، یکی از شخصیت‌های کلیدی بازی هستش که داستان عمیقی برای شخصیت در نظر گرفته شده. سیستم تخریب‌پذیری بازی قرار کاملا بازنگری بشه و شاهد خفن‌ترین تخریب‌پذیری و فیزیک ممکن در بین تمامی عناوین GTA باشیم. مود بسکتبال سرویسه به بازی که قبلا در موردش حرف زده بودم مثل اینکه قراره توی بازی حذف بشه و این احتمال وجود داره که در آینده به صورت یک آپدیت یا چیزی به بازی اضافه بشه. لوسیا شخصیت اصلی بازی خواهد بود که قابل حدس بود، همونطور که توی تریلر تمرکز بیشتر تریلر روی این شخصیت و این کاراکتر بود. بازی آزادی عمل بسیار زیادی خواهد داشت و مثل GTA V بازی رو میتونه با کاراکترهای مختلفی پیش ببرید که تا الان کاراکتر جیسون و لوسیا معرفی شده و امکان داره یک شخصیت سوم هم به نام کای توی بازی وجود داشته باشه. داستان بازی در مورد باند قاچاق مواد مخدر هستش که کلا این چیز تازه‌ای نیستش و توی تمام سری بازی‌های GTA این کلا داستان باند بازی و مواد مخدر و این داستانا همیشه وجود داشته. بخش کمپین بازی کمی کوتاه‌تر از رد دد ردمپشن 2 خواهد بود، اما نقشه بازی همچنان بزرگ و پر از مراحل فرعی و جزئیاته که شما رو میتونه ساعت‌ها سرگرمتون بکنه. بازی داره بسیار از عناصر گیم پلی رد دد ردمپشن 2 خواهد بود. بازی از فیلم و سریال‌های زیادی الهام گرفته و بیشترین الهام رو از فیلم فست اند فیوریز گرفته. همچنین بازی شامل 3 نقشه بزرگ هستش که یکی از اونها مربوط به جزایر در کوبا میباشه. خب این مسئله که بازی شباهت‌های زیادی به
عناصر گیم پلی Red Dead Redemption 2 داره اینه که بچه‌ها مثلا دیگه توی GTA 6 مثل GTA V نمیتونی که مثلا هر چقدر اسلحه خاصی با خودتون هم بکنی و اینجا محدود میشین به یه تعداد سلاح کم و میتونی سلاح خودت رو توی مثلا صندوق عقب ماشین بذاری. و از اون طرف هم سیستم تعقیب الگوریتم بازی هم شباهت داره به بازی Red Dead Redemption 2 که دیگه مثلا مثل GTA V نیست که شما کوچکترین کاری که بکنید مثلا یا هر جایی برید پلیس یهو ظاهر بشه جلوتون و شما رو پیدا بکنه. و دیگه مثلا توی GTA 6 به لطف هوش مصنوعی قوی بازی هم اینجوریه که شما اگرم جرم مرتکب بشین و این پلیسا بخوام کاری بکنن و دنبال شما بیان نیاز به شواهد دارن، نیاز به مدارک دارن و مثلا دنبال شما که میخوان بیان خیلی منطقی تر، خیلی واقع گرایانه تر دنبال شما میان، مثلا بعد دیگه بیسی میزنن، امکان داره جلوی راهتون رو ببندن و هلیکوپتر بفرستن و کلا از این دستکارا انجام بده که خیلی واقع گرایانه تر از قبل شده و از این نظر گیم پلی بازی شباهت بیشتری داره به عناصر گیم پلی Red Dead Redemption. خب بچه‌ها این بود از تمامی اطلاعاتی که براتون جمع‌آوری کردم و خدمتتون ارائه دادم. هیچ گونه اطلاعات دیگه نیست که تا به این لحظه در مورد بازی GTA 6 وجود داشته باشه تو این ویدیو بهش نپرداخته باشیم. همه اطلاعات رو براتون جمع‌آوری کردم و بهتون ارائه دادم. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشین. اگه ویدیو رو دوست داشتین ممنون میشم برای حمایت از من این ویدیو رو لایک بکنید و حتما کانال رو سابسکرایب بکنید. دو تا ویدیو دیگه هم در مورد GTA ساخته بودم که توی دیسکریپشن لینکشو میذارم و یه ویدیو هم براتون اینجا معرفی می‌کنم که حتما برید ببینیدش. دمتون گرم که تا اینجا با من همراه بودید. تا یه ویدیو دیگه دوستان، فعلا پیس.